درود بر شما. این یک مدار ریموت هست. شما در هر سطحی از الکترونیک باشید میتونید این مدار رو راه اندازی کنید. برای راه اندازی این مدار فقط نیاز به یک ماژول گیرنده داریم و یک ریموت کنترل که غالباً در بیشتر منازل چندین ریموت کنترل وجود داره. این مدار خیلی راحته. من اول مدار رو امتحان میکنم و بعد شماتیک اونو به صورت کامل براتون میکشم. اول میخوام مدار رو آزمایش کنم. این ماژول با ولتاژ 3.3 تا 5 ولت کار میکنه. پس ما نباید ولتاژ بیشتر از 5 رو به این ماژول بدیم چون قطعاً میسوزه. به خاطر همین من اینجا یک رگولاتور 7805 قرار دادم. این یک ترانزیستوره و این یک رله. این مدار رله رو راه اندازی میکنه و این رگولاتور این ماژول رو. من از رله 12 ولتی استفاده کردم ولی شما میتونید از رله 5 ولتی هم استفاده کنید با توجه به جریان مصرف کننده که اینجا حالا من یک لامپ کوچیک رو قرار دادم. شما میتونید رله مناسب رو انتخاب کنید. الان 12 ولت رو وارد مدار میکنم. دقت بفرمایید. الان مدار در حالت قفل یا لچ تنظیم شده ولی شما میتونید در حالت لحظه‌ای همون رو فعال کنید، یعنی با فشار دادن دکمه ریموت مدار فعال بشه. وقتی دستتون رو برمیدارید مدار قطع بشه. من در اینجا یک ریموت دیگه هم دارم. این ریموت فرکانس کاریش با این ماژول یکسان نیست که در ادامه براتون خواهم گفت. ولتاژ رو قطع میکنم. خب حالا ببینیم مدار چه اجزایی داره. ما باید این ماژول رو تهیه کنیم. اسم این ماژول RX480E هست. الان که خرداد 1404 هست قیمت این ماژول 100,000 تومانه. این مدار به صورت کامل وجود داره. میتونه به صورت تک کانال یا 4 کاناله باشه. شما میتونید به صورت آماده از بازار تهیه کنید. تنها کاری که باید بکنید سیم ها رو بهش متصل کنید. ولی شاید تمایل داشته باشید که خودتون این مدار رو بسازید. پس ما قصد داریم که این مدار رو خودمون بسازیم. روی این ماژول چند تا پایه وجود داره. از سمت چپ نوشته ولتاژ منفی و ولتاژ مثبت که این دوتا پین میشن. بین 3.3 تا 5 ولت. ولتاژ بیشتر سبب سوختن این ماژول میشه. در اینجا نوشته D0, D1, D2, D3. روی بعضی از ماژول ها این شماره ها فرق دارن. مهم نیستش. این 4 تا دکمه به این 4 تا پین متصل میشن. یعنی شما با فشردن هر دکمه یکی از این پین ها رو میتونید فعال کنید. در انتها نوشته VT. این پین انتهایی با فشردن هر دکمه روشن میشه، یعنی نشون میده که ماژول فعال هست. من در اینجا یک LED قرار دادم رو پین VT. در اینجا یک دکمه وجود داره. ما به این میگیم دکمه Learn یعنی یادگیری. چه کار میکنه؟ به این گیرنده اجازه میده که کد ریموت جدید رو داخل خودش ذخیره کنه. ما این دکمه رو فشار میدیم و بعداً یکی از این دکمه های روی ریموت رو فشار میدیم تا کد این ریموت داخل این گیرنده ثبت بشه. به خاطر همین شخص دیگه نمیتونه از ریموت خودش استفاده کنه و این ماژول رو فعال کنه. یعنی حتما باید ریموت به دستگاه معرفی بشه. ولی یک نقصی هم هست. اگر به ریموت شما دسترسی داشته باشه میتونه ریموت رو کپی کنه. اون وقت این ماژول راه اندازی میشه. این ریموت ها کدهای ثابتی دارن ولی الان دیگه از کدهای شناور استفاده میشه که امنیت بالاتری دارن. یعنی کد هر بار فرق میکنه و فقط گیرنده و ریموت با یک الگوریتم مشترک میتونن کد بعدی رو پیش بینی کنن. موقع استفاده شما میتونید این ماژول رو داخل یک جعبه قرار بدید ولی آنتن رو حتما باید باز کنید. از این حالت فنری خارج کنید. حالا ببینیم شماتیک مدار چجوریه. اول کمی در رابطه با طول موج براتون شرح بدم. این ماژول ها از دو فرکانس متفاوت استفاده میکنن. روی کریستالی که در اینجا قرار گرفته یک عددی نوشته شده 6.7458. این فرکانس کاری این ماژول نیست بلکه فرکانسیه که این میکروکنترلر داره با اون کار میکنه.
این ماژول ها تو 2 تا فرکانس کار میکنن، 315 مگاهرتز و 433 مگاهرتز. حالا طول موج چیه؟ فاصله بین این 2 تا قله رو اینجا ما میگیم طول موج. با لامبادا نشون میدن یا همون لاندایی که ما میگیم. خب چجوری محاسبه میشه؟ ما میدونیم لامبادا یا همون لاندا برابر با سرعت نور بر روی فرکانس. خب سرعت نور 3 ضرب در 10 به توان 8 هست. فرکانس 433 به صورت مگاهرتز هست، 10 به توان 6. اگر اینو محاسبه کنیم تقریبا میشه 69 صدم متر، همون 69 سانتی متر که ما غالبا میگیم 70 سانتی متر. پس طول موج 433 حدود 70 سانتی متر. حالا برای فرکانس 315 مگاهرتز همین اعداد رو دوباره جایگذاری میکنیم. اگر اینو محاسبه کنیم حدوداً 95 صدم متر میشه، همون 95 سانتی متر. خب چه استفاده ای داره؟ ما گفتیم در اینجا یک آنتن قرار گرفته. آنتن غالباً 1/4 طول موج هستش. پس در اینجا آنتن لامدا تقسیم بر 4 به عنوان مثال در فرکانس 433 میشه 69 به صورت سانتی متر تقسیم بر 4 تقریبا 17.25 سانتی متر میشه. پس طول آنتن میشه 17.25 سانتی متر در فرکانس 433 مگاهرتز. خب ما میدونیم هر چقدر طول موج بلندتر باشه فرکانس پایین تره، پس آنتن بزرگتری میخواد ولی نفوذ بیشتری داره. خب حالا بریم مدار رو بررسی کنیم. برای راه اندازی ماژول ما نیاز به یک رگولاتور 5 ولت داریم. پس در اینجا 12 ولت رو داریم و این هم 0 ولت. 12 ولت رو به این علت انتخاب کردم که رله ما 12 ولتی. این رگولاتور 7805 هست که به ما ولتاژ خروجی 5 ولت میده. پس 12 ولت به پایه اول متصل میشه که میشه پایه این. پایه وسط گراند هست یا همون 0 ولت و در اینجا ما 5 ولت داریم. حالا این 5 ولت باید به ماژول برسه، همین ماژول RX. این پایه VT هست. 4 تا پایه داریم که مربوط به این 4 تا میشه. اینجا مثبت و اینجا منفی روی ماژول نوشته شده. پایه منفی به گراند متصل میشه یا همون 0 ولت. 5 ولت رو باید به این پین متصل کنیم. تو این حالت ماژول روشن میشه. اگر هر بار ما کلید ریموت رو فشار بدیم برای اینکه ببینیم ماژول خروجی داره یا نه، میتونیم از پایه VT استفاده کنیم. یک LED رو به اون متصل میکنیم، یعنی هر بار هر کلیدی فشرده بشه این پایه فعال میشه. پس در اینجا یک مقاومت میذاریم، یک LED و به گراند متصلش میکنیم. این مقاومت رو زیاد مقدارش رو پایین نیارید. اگر مقدار این مقاومت کم باشه گراند از طریق LED وارد ماژول میشه و چراغی که روی ماژول قرار داره به خوبی عمل نمیکنه. من در اینجا 2.2 کیلو استفاده کردم. در اینجا دکمه لرن وجود داره، پس این دکمه جاش اینجاست و یک LED هم اینجا قرار گرفته. حالا با توجه به نیازتون شما میتونید از هر کدوم از پایه ها استفاده کنید یا از تمامی پایه ها استفاده کنید. خروجی این پایه ها به ما 5 ولت میده. ما باید این 5 ولت رو به یک ترانزیستور متصل کنیم و ترانزیستور رو به رله. به عنوان مثال 0 1 2 3 من از پایه 2 استفاده میکنم.
یک مقاومت قرار میدم. این مقاومت رو 100 اوم میذارم. حالا به بیس ترانزیستور متصل میکنم. این ترانزیستور NPN هست. اینجا بیس، اینجا امیتره و در اینجا کلکتور. حالا باید رله رو به ترانزیستور متصل کنیم. 12 ولت رو در اینجا داریم. این کدوم ولتاژه؟ همین ولتاژی که در اینجا قرار گرفته. این ولتاژ وارد بوبین رله میشه در اینجا و سر دوم بوبین رله به کلکتور متصل میشه. یک دیود هم به عنوان دیود محافظ در اینجا قرار میدیم. سر خطدار دیود به سمت ولتاژ مثبت هست. حالا اگه ما بخوایم یک مصرف کننده ولتاژ پایین مثل همین لامپ رو روشن کنیم، میتونیم از همین ولتاژ 12 ولت استفاده کنیم. در غیر این صورت اگر بخوایم مصرف کننده هایی با ولتاژ بالا مثل برق شهر رو استفاده کنیم، دیگه این مدار با برق شهر ایزوله میشه، یعنی به پایه های سگانه رله دیگه این مدار متصل نمیشه. ولی من در اینجا از یک لامپ استفاده کردم. و 3 تا پایه دیگه داریم. یکی کامه، یکی نورمالی اوپنه، یکی نورمالی کلوزه. در حالت عادی که رله خاموشه، پایه کام به نورمالی کلوز متصله. یعنی این پایه وسط که کامه به این پایه متصله. وقتی رله روشن بشه، پایه کام به نورمالی اوپن متصل میشه. پس تنها کاری که باید بکنیم همین 12 ولت رو به پایه کام متصل کنید. لامپ در اینجاست. یک طرف لامپ به گراند یا 0 ولت. حالا طرف دیگه لامپ باید به نورمالی اوپن متصل بشه از اینجا. حالا ببینیم مدار چجوری کار میکنه. در ادامه نحوه لرن کردن رو به شما خواهم گفت. وقتی یکی از این دکمه ها رو فشار بدیم، ولتاژ 12 ولت از اینجا وارد شده، تبدیل به 5 ولت شده، از این مسیر رسیده به ماژول. بس ماژول روشنه چون منفی رو هم از اینجا داره. وقتی دکمه فشرده بشه، یکی از این خروجی ها فعال میشه با توجه به اینکه کدام دکمه فشرده شده. ولتاژ 5 ولت از اینجا میرسه به بیس ترانزیستور. این ترانزیستور روشن میشه. ولتاژ 12 ولت از بوبین رله عبور میکنه و از طریق امیتر میرسه به زمین. بس رله روشن میشه. پایه کام ولتاژ 12 رو داره. این تیغه از نورمالی کلوز برداشته میشه و میره به نورمالی اوپن میچسبه. بس ولتاژ مثبت از اینجا میاد، وارد نورمالی اوپن میشه، از این مسیر وارد لامپ میشه. طرف دوم لامپ ولتاژ 0 ولت رو داره. پس این لامپ روشن میشه. حالا اگه بخوایم 2 تا لامپ رو روشن کنیم یا بخوایم یک لامپ 12 ولت و یک موتور 220 ولت رو روشن کنیم، باید همین مدار رو روی یکی دیگه از پایه ها تعریف کنیم. یعنی همین مدار به یک پایه دیگه متصل میشه، با این تفاوت که دیگه ولتاژ 12 ولت وارد کام نمیشه. اونم الان براتون میکشم. پس بخش اولیه مدار یکسانه. من دارم این بخش رو میکشم. اینجا کامه، نورمالی اوپنه و نورمالی کلوز. در اینجا این پایه کامه، نورمالی کلوزه و نورمالی اوپن. ما در اینجا ولتاژ برق شهر رو داریم. فاز و 0. مصرف کننده یا لامپ در اینجاست. یکی از سیم ها مستقیما به لامپ متصل میشه. سیم دوم برق شهر وارد پایه کام میشه و نورمالی اوپن به طرف دیگه لامپ میخوره. این بخش هیچ ارتباطی با بخش اولیه که با ولتاژ 12 ولت داره کار میکنه نداره. خب همونطور که مشاهده کردید مدار خیلی راحتی داره. حالا میخوایم ریموت رو به ماژول معرفی کنیم. اگر تا اینجای ویدیو براتون مفید بود، ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و عضو کانال بشید.
روی ماژول در اینجا یک دکمه قرار گرفته. این ماژول ها در دو فرکانس هستن، 315 433. پس اگر ریموت شما با این ماژول کار نمیکنه، یعنی فرکانس متفاوتی داره، باید از ریموت جداگانه استفاده کنید. برای این ماژول یک ماژول فرستنده هم موجوده، یعنی شما میتونید از اون استفاده کنید و از ریموت استفاده نکنید. دکمه‌ای که در اینجا قرار گرفته برای لرن کردن هست. در ماژول‌های مختلف عملکردهای مختلفی داره. اگر این دکمه رو چند بار پشت سر هم بزنید، ماژول ریست میشه، یعنی حافظه‌اش پاک میشه. اگه یک بار بزنید و رها کنید، میتونید حالت لحظه‌ای رو فعال کنید. یعنی یک بار رو دکمه بزنید، لامپ روشن میشه، دستتون رو بردارید، لامپ خاموش میشه. اگر دو بار بزنید، حالت قفل یا لچ رو برای شما اجرا میکنه. روش‌های مختلفی داره و در هر ماژولی با توجه به تعداد فشردن این دکمه روش‌های مختلفی اجرا میشه. حالا این ماژول ما رو بررسی کنیم. من در اینجا از مادگی استفاده کردم، یعنی ماژول رو به راحتی میتونم جدا کنم. این مادگی هست و این پین های نر. میتونید با کاتر تعداد لازم رو از اینجا ببرید و ماژولتون رو روی این پین سوار کنید. ماژول رو روشن میکنید و چند حالت مختلف رو بررسی میکنید. اگر من این دکمه رو چند بار فشار بدم، چند بار چشمک زد و خاموش شد. دقت بفرمایید. فرکانس ریموت با این ماژول یکسانه. ریموت رو میشناسه ولی کاری انجام نمیده. حالا میخوام حالت لحظه‌ای رو فعال کنم. یک بار روی این دکمه میزنم و رهاش میکنم. تو این حالت یکی از کلیدها رو میزنم. چند بار چشمک زد و خاموش شد. دقت بفرمایید. این حالت لحظه‌ایه. حالا میخوام دوباره حافظه رو پاک کنم. چند بار اینو میزنم؟ حدوداً 3 بار یا 4 بار. چشمک میزنه و متوقف میشه. حالا این دکمه رو 2 بار فشار میدم. دقت بفرمایید. حالت قفل یا لچ ایجاد شد. پس ما میتونیم به کمک دکمه لرن حالتهای دلخواه رو روی ماژول فعال کنیم. شما میتونید ریموت دوم رو هم به کمک همین روش به ماژول معرفی کنید. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.